واستخف يمين بليالي كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد وصلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی نگاه گذرایی بود در رابطه با علم غیب ائمه معصومین علیهم السلام، معنا و مفهوم اصطلاحی علم غیب به صورت نسبتاً مستوفی محضر شما بیان گردید و نتیجه بحث این شد که اعتقاد به علم غیب به هیچ عنوان به معنای ربوبیت و یا همتراز دانستن ائمه معصومین با خدای سبحان نیست. علم غیب ریشه در قرآن دارد، ریشه در روایات رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم دارد. بنابراین اصل اعتقاد علم به غیب هیچ گونه منافات با توحید ندارد. همچنانی که در پایان درس به این نکته اشاره شد که وجود تعارض و اختلاف در اخباری که از امامان اهل بیت علیهم السلام نقل شده است به هیچ عنوان منافات با عصمت و علم خطاناپذیر اون بزرگواران ندارد. در این درس با استعانت از خداوند متعال در رابطه با امامت امام علی علیه السلام در قرآن کریم نکاتی به محضر عزیزان تقدیم می شود. بعد از آنی که در درس‌های گذشته شرطیت عصمت برای امام علیه السلام به اثبات رسید و بعد از آنی که این نکته ثابت شد که امام معصوم باید علم خطا ناپذیر داشته باشد و علم او مثل علم پیغمبران خلل ناپذیر و نفوذ ناپذیر باشد از نظر اشتباه و امثال آن، نتیجه بحث این می شود که امام معصوم را باید خدای سبحان معرفی کند و او هست که افراد را که چنین اوصاف و شرایط را داشته باشد می شناسد. اگر معرفی خدا و پیغمبر خدا در کار نباشد برای ما انسانها شناختن فرد معصوم ممکن نیست. همچنانی که برای ما شناختن فردی که علمی از نوع علم امامان علیهم السلام را داشته باشد بازم کار آسانی نیست. بر همین اساس هست که علمای امامیت از همون اول اصرار کرده اند که یکی از شرایط امام و رهبر امت اسلام این است که باید منسوب من قبل الله باشد. سوال این است که آیا نسب صورت گرفته است یا خیر؟ آیا واقعا خدای سبحان و رسول مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم کسی را به عنوان جانشین خود معرفی فرموده است یا خیر؟ در پاسخ به این سوال می توان این سوال را با استفاده از قرآن پاسخ داد و می توان با استفاده از روایات واردین بحث شد.
در این درس با استفاده از یک آیه قرآن کریم کوشش می شود که به این سوال پاسخ داده شود و پاسخ ما هم به این سوال مثبت هست، به این معنا که خدای سبحان و رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم علی علیه السلام را به عنوان جانشین و به عنوان رهبر امت اسلام معرفی فرموده است. آیه شریفه قرآن کریم که معروف به آیه ولایت هست و در سوره مبارکه مائده آیه 55 آمده است، آیه شریفه این هست: انما ولیکم الله و رسوله والذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم راکعون. تنها سرپرست شما خداست و پیغمبر خدا و کسی است که ایمان آورده است، نماز را برپا می دارد و در حال رکوع زکات می دهد. در خصوص این آیه شریفه مقدمتا ذکر این نکته لازم هست که آیه شریفه در سوره مبارکه مائده قرار گرفته است. سوره مبارکه مائده سوره است که در اواخر عمر رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم نازل شده است و معمولا افراد خلیفه و جانشین بعد از خود را در اواخر حیات خود معرفی میکنند. بدین اعتبار سوره مبارکه مائده از سوره های مهم قرآن کریم و معمولا آیات مربوط به امامت و ولایت در این سوره مبارکه قرار گرفته است. برای اینکه کیفیت استدلال به آیه شریفه روشن شود و به مطلوب نزدیک شویم، یک سلسله مقدماتی باید به اثبات برسد. اولین مقدمه این هست که یکی از معانی ولایت حق تدبیر و تصرف در امور دیگران هست. آیه شریفه دارد انما ولیکم الله و رسوله. پس یک از معانی ولی عبارت است از رهبری و سرپرست بودن و تصرفی در امور دیگران. دومین مقدمه ای که باید به اثبات برسد این نکته هست که مراد از ولی در آیه شریفه همین معنایی است که حالا مطرح شد. به عبارت دیگر، اگرچه برای ولی در زبان عربی کارکردهای گوناگون و معانی متنوع نقل شده است، ولی اون معنایی که خدای سبحان از کلمه ولی در این آیه اراده کرده است عبارت است از رهبری امت و سرپرستی. سومین مقدمه ای که باید به اثبات برسد این نکته هست که مراد از الذین آمنو و ادامه آیه شریفه از میان تمام اصحاب امام علی علیه السلام هست. و چهارمین مقدمه که به عنوان نتیجه خود به خود مطرح می شود این است که پس خدای سبحان علی علیه السلام را به عنوان خلیفه رسول خدا معرفی کرده است. اما مقدمه اول که معنای ولی باشد در زبان عربی همانطوری که عرض شد برای کلمه مولا معانی مختلف نقل شده است و این که کلمه مولا و ولی معانی گوناگون دارد در میان اهل لغت هیچ گونه اختلافی نیست. گاهی مراد از مولا و ولی مالک هست، گاهی ناصر و یار دهنده هست، گاهی مراد از مولا و ولی شخص است که در امور دیگران متصرف هست، به عبارت دیگر حق سرپرستی دارد، و گاهی مراد از مولا و ولی هم محب هست، کسی که کسی دیگر را دوست داشته باشد و به او علاقمند باشد او هم می شود مولا و ولی شخص. بنابراین در این که کلمه مولا و ولی معانی گوناگون دارد هیچ گونه اختلاف میان اهل فن نیست. البته این که آیا کلمه مولا و ولی مشترک لفظی هست یا مشترک معنوی در این جهت اختلاف نظر هست. مرحوم علامه امینی در کتاب شریف القدیر جلد 1 صفحه 368 به بعد از آنی که معانی گوناگون را برای این کلمه و مشتقاتش نقل میکند
این جهت را به اثبات میرساند که مولا و ولی مشترک معنوی هست. یعنی یک قدر جامع میان این معانی داریم که اون قدر جامع و اون وجه مشترک بر تمام این کارکرده ها صادق خواهد بود. علامه امین رضوان الله علیه در همان جلد 1 القدیر از صفحه 367 به بعد به تفصیل این معانی را نقل میکند و در معانی کلمه مولا و ولی این نکته را به اثبات میرساند که یکی از معانی مهم مولا و ولی همون سلطان و امیر و رهبر هست. پس مقدمه اول این بود که یکی از معانی کلمه ولی و مولا اولای به تصرف، رهبر و کسی است که حق تصرف در امر دیگران را دارد. بنابراین این مقدمه خلل پذیر نیست. کسی در این حد در این مقدمه هیچ گونه اختلاف نظر ندارد. مقدمه دوم مقدمه مهمی است. از کجا بفهمیم که خدای سبحان مرادش از کلمه ولی همین معنای مد نظر ماست؟ ممکن است مراد خدای سبحان از ولی نصرت باشد. ممکن است مراد خدای سبحان از کلمه ولی محبت و نصرت هر دو باشد که هر دو نظر را جمع از علمای اهل سنت گفته‌اند. فخر الرازی در تفسیر کبیرش جلد 12 صفحه 27 و سعدالدین تفتازانی در شرح المقاصد جلد 5 صفحه 270 و بسیار دیگر از علمای اهل سنت و از متکلمین اهل سنت در مقام تفسیر آیه شریفه اینجوری برداشت کردن که انما ولیکم الله و رسوله، مراد از ولی اینجا سرپرست نیست، مراد ناصر هست. یا ناصر و محب هر دو هست. یاور شما خدا و رسول هست، دوست دارنده شما خدا و رسول هست. امثال این معانی را در ذیل آیه شریفه ذکر کرده اند و جناب آقای علی ربانی گلپایگانی در براهین و نصوص امامت در این کتاب صفحه 148 مجموعه اقوال علمای اهل سنت را با ذکر مأخذ در اینجا نقل کرده است. اما وقتی در قلمرو کلام شیعه قدم بگذاریم و نظر علمای امامیه را ببینیم، میبینیم که کاملا برداشت متفاوت دارند. بر اساس نظر علمای شیعه مقصود خدای سبحان یا مراد خدای سبحان از ولی اینجا همون امام و رهبر هست، سرپرست هست، اولای به تصرف هست که همگی این تعابیر مبین یک حقیقت هست که عبارت باشد از ولایت و رهبری. نکته مهم این هست که در آیه شریفه ولی و مولا علی مطرح شده است. خدای سبحان به صرافت می‌فرماید که ولی شما مؤمنان 3 دسته هستند. پس بر اساس قرینه داخلی آیه شریفه در این آیه شریفه مسلمانان 2 دسته میشوند. تمام مسلمانان میشوند مولا علی، فقط 3 دسته هستند که استثناء شده اند و اینها ولی مسلمان ها هستند. دسته اول عبارت است از خدای سبحان و فرد دوم می شود رسول خدا، فرد سوم می شود الذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة. در خصوص ولی و مولا علی اگر ما اینجا خوب دقت بکنیم میبینیم که از لازمه ولی و مولا علی نفی عمومیت هست. به عبارت دیگر اگر در این آیه شریفه ما ولی درست کردیم و مولا علی درست کردیم، باید بپذیریم که مراد از الذین آمنو یا والذین آمنو تمام مسلمان ها نیست. اگر مراد تمام مسلمان ها باشد، نتیجه این می شود که ولی و مولا علی یکی باشد.
یا به عبارت دیگر مضاف و مضاف الیه در آیه شریفه یکی بشود. انما ولیکم الله، ولی مضاف به سوی کم هست. اگر اینجا ما همه مسلمان ها را در والذین آمنوا شامل بدانیم، پس همه مسلمان ها هم میشوند ولی و هم میشوند مولا علیه، که قطعا همچون نکته نمیتواند در آیه شریفه قابل قبول باشد. به عبارت دیگر اگر در والذین آمنوا تمام اصحاب رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم شامل باشند، از این جهت درست هست مدعای اهل سنت به اثبات میرسد، ولی مشکل این هست که با خود آیه نمیسازد که آیه شریفه بعضی را ولی درست کرده است و بعضی دیگر را مولا علیه. لذا بر این اساس هست که امکان ندارد این تفسیر را پذیرا باشیم و با توجه به این نکات داخلی آیه هست که باید پذیرفت در آیه شریفه مقصود از ولی ناصر و محب نیست. اگر مقصود محب باشد یا محب و ناصر هر دو باشد، هر دوی این واژه دائر مدار ایمان هست. مؤمنان باید یاور همدیگر باشند، همه اهل ایمان باید به همدیگر علاقمند باشند و همدیگر را دوست داشته باشند. بنابراین اگر مراد از ولی ناصر باشد یا ناصر و محب هر دو باشد، باید عمومیت را در آیه شریفه پذیرا باشیم، در حالی که ظاهر آیه شریفه این هست که جمع ولی هست و جمع مولا علیه هست و عمومیت گنجاندنش در موصول در والذین آمنو امکان ندارد. پس نتیجه بحث این می شود که اراده کردن ناصر، اراده کردن محب از آیه شریفه امکان ندارد. بر اساس خود آیه شریفه مراد از ولی چیزی جز همون سرپرست، یاور و رهبر نخواهد بود. مقدمه دوم بعد از آنی که به اثبات رسید، اگر قرآن کریم را ما و شما هم دقت بکنیم، در قرآن کریم به صورت مکرر این کلمه و مشتقاتش به معنای رهبری به کار رفته است. از جمله در سوره مبارکه اسراء آیه 33 قرآن کریم می‌فرماید و من قتل مظلوما فقد جعلنا لولیه سلطانا. کسی که مظلوم کشته شده باشد، به ناحق کشته شده باشد، برای ولی و سرپرست او حق قصاص را قرار دادیم. اینجا مقصود از ولی همون سرپرست هست، همون زعیم هست. یا در سوره مبارکه بقره آیه 282 که طولانی ترین آیه شریفه قرآن هست، در بخش از آیه داریم فلیملل ولیه بالعدل. اگر کسی که حق بر ذمه او هست، مثلا مدیون و بدهکار است، خودش قدرت املا ندارد، خودش نمیتواند به حق را املا کند، بر این اساس ولی او باید این کار را بکند که مراد از ولی اینجا همون سرپرست هست، مثل پدرش، مثل جد پدری و حاکم و امثال اینها. بنابراین در خود قرآن کریم هم در مواردی مراد از کلمه ولی سرپرست هست، امام هست، زعیم و رهبر هست. به عبارت دیگر کسی که حق تصرف در شؤون دیگری را به صورت مشروع و قانونی داشته باشد. با توجه به اینکه در قرآن کریم استعمال کلمه ولی به معنای سرپرست و به معنای داشتن حق تصرف در شؤون دیگری استعمال شده است و با توجه به نکاتی که در خود آیه شریفه داریم، چاره‌ای نداریم جز این که کلمه ولی را به معنای اولای به تصرف، یعنی رهبر و زعیم و کسی که حق تصرف دارد بگیریم. اما مقدمه سوم، اصلا مصداق والذین آمنو چی کسی هست؟ این خودش پاسخ بسیار مهم هست. خوشبختانه در این جهت اجماع مفسرین وجود دارد، هم از علمای عامه نقل اجماع شده است و هم علمای خاصه اینجا اجماع دارند
که مراد و مصداق الذین آمنو امیر المؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام هست که جریان معروفی دارد که اون بزرگوار در حال نماز انگشتر مبارک را برای فقیر صدقه و زکات داد. علامه قشجی که از مفسرین و متکلمین بزرگ اهل سنت هست در شرح تجریدش بحث امامت صفحه 368 به صراحت اجماع علمای عامه علمای اهل سنت را نقل میکند که این آیه شریفه در حق امیرالمؤمنین علیه السلام نازل شده است. مرحوم سید عبدالحسین شرف الدین صاحب المراجعات در صفحه 247 کتابش این عبارت را از قشجی نقل میکند. نه تنها قشجی، کسان دیگر هم از علمای بزرگ عامه این اجماع را نقل کرده اند که جناب آقای ربانی گلپایگانی در همون کتابش صفحه 159 اینجا عبارت جمع از علمای اهل سنت را آورده است که همگی پذیرفته اند که آیه شریفه در حق امیرالمؤمنین علیه السلام نازل شده است. اگر بخواهید اینجا مطالعه بیشتر داشته باشید، باز می توان در کتاب شریف الغدیر جلد 2 صفحه 52 به بعد به علاوه المراجعات که عرض کردم، به علاوه کتاب جناب آقای علی ربانی گلپایگانی که در مجموعه این کتاب ها می توان اقوال مفسرین و علمای اسلام را به دست آورد. در هر صورت فرد متتبع شک نمی کند که شأن نزول آیه شریفه اونی که مصداق والذین آمنو هست شخص امیرالمؤمنین علی بن ابی طالب علیه السلام هست. بله، نکته‌ای که اینجا هست، احیانا علمای عامه مصداق آیه شریفه را تمام صحابه دانسته‌اند. سرش روشن هست. وقتی اونها انحصار را از آیه شریفه نفهمند، خود به خود با توجه به اینکه شأن نزول را مخصص عموم آیه نمیدانند، ممکن است این اعتقاد را داشته باشند که آیه شریفه بر دیگران، بر بقیه افراد صحابه هم صدق خواهد کرد. و الا از این لحاظ که آیه شریفه در حق امیرالمؤمنین علیه السلام نازل شده است، هیچ کسی نمیتواند تشکیک داشته باشد. نتیجه این می شود که اگر مرادی از ولی در آیه شریفه سرپرست باشد که به اثبات رسید و اگر نتوانیم عمومیت را در والذین آمنو بپذیریم که امکان ندارد با توجه به اینکه باید ولی و مولا علیه داشته باشیم و با توجه به اینکه آیه شریفه به اجماع علمای اسلام در حق امیرالمؤمنین علیه السلام نازل شده است، با اثبات این مقدمات نتیجه بحث این می شود که سرپرست شما مسلمانان فقط و فقط خدا هست، فقط و فقط رسول خدا هست، فقط و فقط امیر مؤمنان علی علیه السلام هست که در وقت رکوع زکات را دادن. بنابراین با استفاده از این آیه شریفه و با توجه به روایاتی که در ذیل این آیه شریفه آمده است، به راحتی میتوان وصایت و خلافت بلافصل امیرالمؤمنین علیه السلام را به اثبات رساند. اینجا احیانا اشکالات مطرح می شود. اولین اشکال در کلمه انما هست. با توجه به اینکه علمای اهل سنت اصرار دارند از این آیه عمومیت را بفهمند و همه اصحاب را شامل آیه شریفه بکنن، اینجوری توجه کردن که انما اینجا مفید حصر نیست. حصر اینجا حصر اضافی هست، همچنانی که در زبان عربی و در قرآن کریم در مواردی انما مفید حصر نیست. وقتی که حصر از آیه شریفه اثبات نشود، نتیجه این می شود که شأن نزول اگرچه امیر مؤمنان علی علیه السلام هست، ولی دیگران هم می توانند مشمول حکم آیه باشند. پاسخ این سوال روشن هست. در پاسخ این سوال اینجوری می توان گفت در این که در مواردی ما حصر اضافی داریم به هیچ عنوان قابل انکار نیست، ولی صحبت در این است که متبادر از انما چه هست، معنای حقیقی کلمه انما چه هست.
فکر نمی کنم هیچ یک از لغت شناسان و ادبای زبان عربی در این جهت شک داشته باشند که معنای حقیقی کلمه انما حصر هست. وقتی معنای حقیقی حصر باشد، پس ترجمه آیه، مفاد آیه شریفه این می شود که این است و جز این نیست. فقط و فقط ولی و سرپرست شما خدا هست و رسول خدا و امام امیر المؤمنین علی ابن ابی طالب علیه السلام. دومین اشکالی که اینجا مطرح کرده اند این نکته هست که چرا در آیه شریفه ضمیرها همگی جمع هستند. وقت آیه شریفه را ببینیم حدود 7 مورد که در مورد گروه سوم هست، یعنی همون قسمتی که محل نزاع و استدلال هست. الذین آمنوا الذین یقیمون الصلاة و یؤتون الزکاة و هم راکعون. 7 تا ضمیر جمع در این آیه شریفه استخدام شده است و به کار رفته است، در حالی که مصداق همه این ضمائر را ما امیرالمؤمنین علی علیه السلام می‌دانیم. در پاسخ به این سوال میتوان اینجوری جواب داد و البته خوشبختانه اینجا حتی مفسرین اهل سنت هم جواب داده اند. فخرالرازی اینجا جواب خوبی دارد. ایشون معتقد است که در زبان عربی در مواردی تعبیر جمع به خاطر احترام به کار می رود. این اختصاصی به عربی ندارد. حتی در زبان فارسی گاهی به طرف گفته می شود تو رفتی و گاهی گفته می شود شما رفتید. گاهی گفته می شود آمدی، گاهی گفته می شود آمدید. بنابراین استخدام صیغه جمع، تعبیری به جمع در مقام احترام و تکریم و تفخیم فرد مخاطب هیچ گونه اشکال ادبی ندارد. التفسیر الکبیر جلد 12 صفحه 28 دوستان می توانند اونجا رو ملاحظه کنند. این جواب حلی است که فخرالرازی داده است، جواب متین و درست است. به علاوه در خود قرآن کریم هم اگر ما قرآن کریم را ببینیم و مطالعه داشته باشیم، در موارد مکرر از مخاطب مفرد مثلا یا از مفرد تعبیری به جمع شده است در سوره های مختلف قرآن کریم، از جمله در سوره مبارکه آل عمران آیه 61 آیه‌ای که مربوطی به مباهله هست. فمن حاجک فیه من بعد ما جاءک من العلم فقل تعالوا ندعو ابناءنا و ابناءکم و نساءنا و نساءکم و انفسنا و انفسکم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله علی الکاذبین. در این آیه شریفه مصداق نساءنا که خودش صیغه جمع هست فقط فاطمه زهرا سلام الله علیها هست. همچنانی که مقصود از انفسنا و مراد از انفسنا باز به اجماع مفسرین اهل اسلام امیر مؤمنان علی علیه السلام هست. بنابراین استخدام صیغه جمع در مفرد و استخدام ضمیر جمع در شخص واحد چیز غریب در قرآن کریم نیست. در آیه شریفه مباهله میبینیم که ضمیر جمع و صیغه جمع مصداق مفرد دارد، پس در آیه ولایت هم اگر ضمیر جمع یا صیغه جمع مصداق واحد داشته باشد هیچ گونه مشکل خلق نمی شود. حقیقت این هست اگر ما و شما مجموعه روایاتی که در ذیل آیه شریفه ولایت نقل شده است و اجماع مفسرین جهان اسلام را ببینیم، به راحتی با کمی تأمل دلالت آیه شریفه روشن و آشکار هست و اشکالاتی که احیانا مطرح شده است و مطرح می شود نوع استبعاد هست. هیچ وقت استبعاد نمی تواند ظهور قوی آیه شریفه را دچار خدشه نماید. اگر در میان شما عزیزان کسان خواستند مطالعه بیشتر داشته باشند، به کتاب شریف الغدیر، کتاب شریف المراجعات و کتاب جناب آقای علی ربانی گلپایگانی که به زبان فارسی هست، براهین و نصوص امامت، صفحه 164 به بعد می توانند مراجعه کنند. امیدوارم که از مجموعه نکاتی که تا هنوز عرض شد
امامت امام علی علیه السلام با این آیه شریفه برای عزیزان روشن شده باشد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. لا يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين